خب این ویژگی ها رو ایشون در سرتاسر کتاب اون ویژگی های چندگانه فردی و اون ویژگی های سگانه اجتماعی رو همه رو دست به دست هم که بده، میگه این یک زندگی آرمانی برای ما فراهم میاره. بعد میاد یه چند تا از این مشکلات این زندگی آرمانی رو هم در کتاب طرح میکنه. یکی مسئله ناسیونالیزمه که میگه در قرن 21 خطرناک خواهد بود. من بارها و بارها راجب ناسیونالیسم سخن گفتم. ببینید، برای اینکه با سوء تفاهم پیش نیاد، وطن دوستی و میهن دوستی غیر از ناسیونالیزمه. هیچ کسی را نمیشه بهش گفت وطنتو دوست نداشته باش، میهنتو دوست نداشته باش. هیچ کس رو نمیشه گفت. اصلا نیاز به گفتن من و شما نیست. ما که کسی بهمون نگفته که مادرتو دوست داشته باش. ما وقتی به دنیا اومدیم یواش یواش دیدیم دوست داریم مادرمون رو. مادر وطن هم درست مثل مادر فیزیکیمونه. ما وقتی به دنیا میایم کم کم که خودآگاهی پیدا میکنیم ببینیم ایرانمون رو دوست داریم. اگه ژاپنی هم بودیم میدیدیم ژاپنمون رو دوست داریم. اگر مکزیکی هم بودیم میدیدیم مکزیکمون رو دوست داریم. بنابراین اصلا وطن دوستی و میهن دوستی نیاز به امر و نهی نداره. همینطور که دوستی مادر نیاز به امر و نهی نداره. کسی نباید بهش امر بکنه که مادرت رو دوست داشته باش. مادرمون رو به صورت غریزی دوست داریم، وطنمون هم به صورت غریزی دوست داریم. پس محل بحث اصلا وطن دوستی و میهن دوستی نیست که بگیم وطن دوستی کسی تقبیح میکنه. نه فقط حق تقبیح نداریم، اصلا قدرت تقبیحش هم نداریم. چون با کسی، با توصیه کسی که نمیتونه محبت مادرش از دل خودش بیرون کنه، محبت وطنش هم نمیتونه بیرون بکنه. اما ناسیونال این در واقع پاتریوتیزمه، این در واقع وطن دوستی. اما تبدیل وطن دوستی به ناسیونالیزم اینه که خطرناکه. و اون چیه؟ از مثال مادر استفاده کنم. من به صورت غریزی عاطفه مثبتی نسبت به مادر خودم دارم. یک غریزه، نه کسی بهم امر کرده، نه کسی عرض کنم به من دستور داده، اصلا به صورت غریزی مادرم رو دوست دارم. این یک امر عاطفیه. حالا اگر این امر عاطفی تبدیل شد به عقیده، یعنی چه؟ یعنی این که مادرم رو دوست دارم که خودش یک احساس و عاطفه است، تبدیل شد به این که مادر من زیباترین زن جهان است. این عقیده است دیگه، این عاطفه نیست. مادر من فداکارترین مادر جهان است. مادر من دانشمندترین یا پاکدامنترین زن دنیاست. یادتون می‌کنی؟ هیچ کس به اندازه مادر من به فرزندان خودش توجه نکرده است. این عقیده است. اینا به ساحت چندم وجود ما بستگی داره، به ساحت اول. عشقم به مادرم به ساحت دوم وجودم تعلق داشت، یعنی به ساحت احساسات و عواطفم. و هیچ اشکالی هم نداشت، بلکه خیلی هم جالبه. آدمی که مادرش رو دوست نداره غیر طبیعیه، نه آدمی که مادرش رو دوست داره. اما این که عاطفم نسبت به مادرم تبدیل کنم به عقیده، به جای این که مادرم رو بیش از همه مادرها دوست داشته باشم، که البته طبیعی هم که دوست داشته باشم، به جاش بیام اینه تبدیل به عقیده بکنم، بگم مادرم از همه مادرهای دیگه زیباتره، دانشمندتره، پاکدامنتره، فداکارتره، فهیمتره، علمش بیشتره، فداکاریش بیشتره. به امثال زاده اینه. توجه میکنید؟ اینه دیگه نمیگن مادر دوستی، اینو میگن در واقع تبدیل کردن یه عاطفه به یک عقیده. ناسیونالیسم یعنی همین. ناسیونالیسم یعنی عشق طبیعی و جبلی و ذاتی و غریزیمو تبدیل به عقیده کنم. یعنی به جای اینکه بگم هیچ جایی رو به اندازه ایران دوست ندارم، که کاملا طبیعیه، توجه می‌کنید، بگم ایران متمدن‌ترین کشور جهانه، ایران بزرگترین فرهنگ جهانی رو داره، ایران بزرگترین مفاخر بشریت رو به بشریت تقدیم کرده. توجه میکنید؟ مردم ایران شریفترین، فداکارترین، نجیبترین، درستکارترین، منصفترین، شجاعترین مردم جهانند. بزرگترین دانشمندان جهان ایرانی بودند. همه علم و فرهنگ از ایران برخواسته.
این در واقع که یک نوع شوینیزم در واقع، یک نوع خاکپرستیه، این اون چیزیست که محل انتقاد کسی مثل حراریه. حراری میگه ناسیونالیزم میاد همون مشکلی که ما میگفتیم، مشکل میگفتیم این بود که یکی از مشکلاتمون اینه که فروتنی نداریم. یکی از مصادیق فروتنی نداشتنش ناسیونالیزم، که فروتن نباشی. تو اگه یونانی بودی همین حرفا که الان راجع به ایران میزدی راجع به چی میزدی؟ یونان میزدی. اگه مکزیکی هم بودی همین حرفا که راجع به ایران میزدی الان راجع به مکزیک میزدی. شما برید کتابهای ناسیونالیست‌های یونان رو ببینید، میگن همه چیز از یونان آغاز شد، همه چیز فلان. برید چین رو ببینید، میگن همه چیز از چین شروع شده، تمام فرهنگ و تمدن و اختراعات و صنایع از چین شروع. مصریان هم ببینید، اگرچه البته حراری راست میگه، میگه سه تا ملتن که بیشترین ناسیونالیسم افراطی رو دارند تو جهان، یکی چینیان، یکی ایرانیان و یکی مصریان، که به خاطر یه سابقه قبلی که داشتن اینا بیشتر از همه ناسیونالیستن و از این نوع گزافه گویی ها دارن. اما در واقع این گزافه گویی خاص این ستا نیست، در اینا افراطی تره. این خلاف فروتنیه. فروتنی یعنی این که در عین این که مادرم رو از یه زیبایی متوسط براش معتقدم، ولی هیچ کسی به اندازه مادرم دوست نداره، اما زیباییش متوسط میدونم، فداکاریش هم یه فداکاری عادی میدونم، حتی فداکارتر از مادرم زیاد دیدم، اما من با اینکه اونا فداکارتر از مادرم هستن، اما هیچ کدومشون به اندازه مادرم دوست ندارم. فرق است بین اینکه بگم کشورایی بودن از کشور من پیشرفته تر، ولی من کشور خودم بیش از کشور دوست دارم، منافات نداره با هم. این که بگی نه چون من اینو دوستش دارم و این مال منه، این بگم بهترین اوصاف هم مال اینه، این در واقع یک نوع خودشیفتگی گروهیه. من در شب اول از خودشیفتگی ها که مثال گفتم، خودشیفتگی فردی داریم، خودشیفتگی گروهی و خودشیفتگی نوع بشر، گفتم ناسیونالیسم یکی از خودشیفتگی های گروهی. خب ایشون اشکالاتی وارد میکنه بر این. اولین اشکال اینه که اصلا با اون فروتنی که میگفتیم که جامعه ها رو به هم آشتی میده، این مساق بارزشی که جامعه ها رو از هم دور میکنه. خب اشکالات دیگری هم ایشون وارد میکنه، و اون که میگه من اصلا گفتم ملت یه امر جعلیه، پس ناسیون اصلا یه امر جعلیه، ناسیونالیزم گرایشی است به ناسیون، ناسیون اصلا یه امر جعلی، ماها وجود داریم، چیزی به نام ملت که وجود نداره اضافه بر ما 80 تا آدم ایرانی، یه چیزی هم به نام ملت ایران، و بعد میگیم ملت ایران سابقه داره، این ملت ایران، ملت ایران نداریم. به جایی که بگید در این سرزمین یه دانشمندانی ظهور کردن، بگید از میان ملت ایران دانشمندانی ظهور کردن. ملتی وجود نداره که از میانش چیزی ظهور کرده باشه یا ظهور نکرده باشه. توجه به این بکنید که واقعیات تاریخی سر جاشونن ها، توجه میکنید؟ اگر فردوسی یک شاعر اهل توسه، واقعا هم اهل توسه ها، اینو کسی انکار نمیکنه ها. اما این که به جای این که بگید در سرزمین توس زندگی کرد، به جای این که بگید در سرزمینی که در اون زمان ازش تعبیر میکردن به خراسان زندگی کرده، به جای بگید از میان ما برخواسته است، ما کدومیم؟ این ما یک مفهوم جعلیه، ما وجود نداشتیم که از میان ما برخواسته باشه. و به همین طریق در باب همه ایم، هومر هم در باب یونانیان همین وضع داره. هومر هم از میان یونانیان برنخواسته، هومر در یه جایی زندگی میکرده و به دنیا اومده که بعدها جزء کشور چی به حساب اومده؟ جزء کشور یونان به حساب اومده. اگر روزی هم یه کشوری یه فاتحی غلبه میکرد بر یونانیان و اون تیکر از یونان جدا میکرد، الان دیگه هومر جز یونان نبود، نمیشه بگن از میان یونانیان برخواسته، باید میگفتن از میان اون ملت برخواسته. خب بنابراین این مطلبم که ما در واقع اصلا با ملت سر و کار نداریم، و ملت یک مفهوم عرض کنم که اعتباریه. این هم یک نکته دیگه است. یه نکته دیگری که ایشون در اینجا برش تاکید میکنه اینه که اصلا مصلحت اندیشانه هم نیست. شما فرض کنید ناسیونالیسم در همه کشورها ریشه بگیره و هر کشوری بگه من و من و هی من من بکنه، فارغ از مسئله فروتنی که توش نقض شده و خلاف اخلاقه، آیا جامعه جامعه بهتری خواهد شد؟ جامعه جهانی که توش هر کشوری یه گوشه دم از من بزنه و اون بگه من و منافع من، هیچ چیزی جز من و منافع من محل بحثم نیست، اونم بگه هیچ چیزی جز من و منافع من.
مخصوصا در قرن 21 که ایشون معتقده که اکثر مشکلات دیگه جنبه ملی ندارن. گرم شدن هوا، گرم شدن زمین جنبه ملی نداره، همه باید دست به دست هم بدیم. نت میکنی؟ این که دیگه اگه اون ملت بگه من، اون ملت بگه من، نمیتونیم همه دست به دست هم بدیم برای اینکه این گرم شدن زمین رو برایش یه فکری داشته باشیم. در واقع همه آنچه که در قرن 20 و 21 مشکلات عمده خواهند بود، مشکلاتی هستند فراملی. با این مرزگذاره های ملی، اون وقت یک کسی مثل ترامپ پیدا میشه میگه آقا من فقط با آمریکا کار دارم، بنابراین جهان گرم میشه، گرم بشه، گرم نمیشه، گرم نمیشه. توجه میکنی؟ خب ممکنه یک کسی هم یه پوتینی هم اون طرف پیدا بشه، اونم همین دم از ملیت و ملیت بزنه، بگه اتفاقا گرم شدن زمین برای ما روسا که بد نیست، چون واقعش هم همینجوری، برای هر که تو دنیا بد باشه برای روسا گرم شدن زمین خطر مهمی نیست. بگه خب ما به روسیه خودمون کار داریم. عنایت میکنی؟ بنابراین چون مشکلات هم فراملیان، مصلحت اندیشانه هم نیست که بگیم ملت من، ملت تو، ملت تو. باید دست به دست هم بدیم و فرض بکنیم که هممون یک ملتیم و یه مشکلات مشترکی دامن همه ما رو گرفته. توجه میکنی؟ وگرنه نه فروپاشی های محیط زیست، گرم شدن زمین، نه اختلالاتی که تکنولوژی در زندگی فراهم میکنه، این شما جنبه ملی نداره، یا با دست به دست هم دادن حل میشه. اینم یک نکته. مطلب دیگری باز در باب همین ملیت ایشون طرح کرده که این مطلب رو با اینکه مطلب فی حد نفسه غلطی نیست، ولی با ملت رو یک امر مجعول دانستن یکم منافات داره و بنابراین چون جزء محکمات سخن حراری اینه که ملت یک امر جعلیه، دیگه این سخن رو نباید میگفت. و اون اینکه ایشون میگه که ما بیایم و به همه بگیم که یاد بگیر و تو کودکستانها و مدارس یاد بدید که ملت من یک ملت یگانه است، منحصر به فرده، ملت اون کشورم یگانه است، اما از یگانگی برتری رو نتیجه نگیرید. بله بگید ملت من یه ملت یگانه است، ما هم یه ملتیم، کمون که همه ژاپنی هم یه ملتن، همه فرض کنید که مکزیکی هم یه ملتن، اما از یک ملت بودن و احساس یگانگی به این هم شهروندان جامعت کردن نتیجه نگیرید برتری را. خب این حرف البته حرف غلطی نیست، ولی اساسا ما با مفهوم انتزاعی و جعلی دانستن ملت، حتی این تعبیر هم تعبیر به نظر من درستی نیست. این هم نکته دومی بود که من میخواستم عرض بکنم. نکته سومی که در این کتاب ایشون بهش اشاره میکنه اینه که ما باید دست از این برداریم که یک چیز محصول یک جای جهان، یک جغرافیا و یک تاریخ خاص. ایشون میگه ادیان ابراهیمی که تو کشور خود من، یعنی کشور خود ایشون، همین رو تعلیم دارن میدن، دین خودش یعنی در اسرائیل و در کشورهای دیگه هم جوری تعلیم میدن که انگار قبل از پیدایش این دین نه اخلاق وجود داشته، نه خیرخواهی وجود داشته، نه علم وجود داشته، نه فهمی وجود داشته، نه حکمتی وجود داشته و نه مردم نوع دوستی از خودشون نشون میدادن و نه هیچ کار دیگه میکردن. حالت میکنید؟ ایشون میگه اصلا و ابدا اینجوریست. اتفاقا ما بسیاری از آنچه که الان جزء میراث بشری داریم اصلا قبل از ادیان ابراهیمی پدید اومده. حالت میکنید؟ و بنابراین همه این رو اختصاص دادن همه فضائل رو به دین یهود یا همه فضائل رو به دین مسیحیت یا همه فضائل رو به دین بودا، این در واقع خلط تاریخه، این در واقع اغلوت ایجاد کردن در تاریخه. مثال ایشون میزنه میگه ببینید یک تکه رو که من خودم در واقع ترجمه کردم، ایشون میگه که ببینید آشوکا امپراتور هند بوده، در بیش از 3 قرن پیش از میلاد، یعنی مثلا فرض کنید که الان اگر ما سال 2000 رو میلادی باشیم، یعنی مثلا 2300-400 سال پیش، آشوکا این حرف رو زده، میگه شما کدامتون تو
تو هیچ کدوم از این ادیان کدامتون یه همچی چیزی رو میبینید که یکی از اونایی که به دفاع از دین دست به شمشیر برده یه همچی حرفی زده باشه؟ نه اونایی که تو جنگای صلیبی به دفاع از کیان اسلام و قرآن جنگ کردن، نه اونایی که برای دفاع از کیان مسیحیت جنگ کردن، نه اونایی که در آیین هندو. میگه اینو ببینید، یک قسمتی، البته همش نیست، اون قسمتی که من ترجمه کردم اینه، میگه ببینید امپراتور هند اینو میگه، در مورد خودش میگه، میگه محبوب خدایان، یعنی من آشوکا که محبوب خدایانم، محبوب خدایان پادشاهی که همه را به چشم عطوفت مینگرد، زاهدان و مالکان همه ادیان را حرمت مینهد. همونایی که دنیا را رها کردن، زاهد شدن تو هر جامعه، اونایی که به دنیا چسبیدن که مالکن، زاهدان و مالکان همه ادیان را حرمت مینهد و به این نکته ارج مینهد که در اصول همه ادیان رشد حاصل میشود. رشد در اصول به روش‌های گوناگون انجام می‌تواند گرفت، اما همه آنها در خیشتنداری در گفتار ریشه دارند، یعنی در اینکه دین خود را نستایید یا بی دلیل موجه دین دیگران را تخطئه مکنید. هر کس که به جهت شیفتگی بیش از حد دین خود را بستاید و یا با این فکر که دین خودم را تمجید می کنم دیگران را تخطئه کند، فقط به دین خود لطمه زده است. پس همواره همجواری و تماس ادیان با یکدیگر نیک است. هر کسی باید آموزه‌های دیگر ادیان و مذاهب را به گوش گیرد و حرمت نهد. محبوب خدایان پادشاهی که همه را به چشم عطوفت می نگرد، یعنی من آشوکا، آرزومند است که همه انسان‌ها به آموزه‌های همه ادیان دیگر عالم شوند. میگه کدام یک از بنیانگذاران ادیان و مذاهب همچه حرفی زدند، به این درجه از متعالی بودند؟ و چرا ما انکار بکنیم که نه، قبل از اینکه ادیان به طور کلی پدید بیان و قبل از اینکه هر دین خاصی که روش انگوش میذارید پدید بیاد، یه همچی کسانی هم وجود داشتن که میگه آرزومند است که همه ادیان به آموزه های همه ادیان دیگر عالم شوند. توجه میکنیم. بنابراین حرف دیگر ایشون اینه که اصلا اگر به مصلحت اندیشی هم کار نداشته باشید، خلاف حقیقت است که معتقد بشید به این که یک دین و مذهب آغاز سعادت بشر بوده، افتتاح کرده زندگی خوب رو این دین و مذهب. همه ادیان و مذاهب هر کدام سهمی داشتن و هر دینی انگوشوش بگذارید، عرض کنم که ترجیح بدا مرجح نسبت به هر دین دیگری. اینم نکته بعدی است که در این کتاب مورد تأکیده و خب شکی نداره که من باش موافقت دارم. اما نکته آخری که میخواستم در باب این کتاب بگم و خیلی من در واقع باش مخالفت دارم، ببینید هراری در این سه کتاب در باب ماهیت دموکراسی متزلزله و عقیده واحد نداره. شکی نیست که دموکراسی هم از نظر حراری و هم از نظر کسی مثل بنده، شکی نیست که یک امر بسیار بسیار ارزشمندی و یکی از بزرگترین آرمانهای اجتماعی بشر آرمان دموکراسیه، این شکی نداره. اما حراری نسبت به دموکراسی امبیوالنس داره، یعنی دید واحد نداره. در ستایش دموکراسی در سرتاسر کتاب دائما حرف زده، اما سخن بر سر اینه که آیا در دموکراسی که بهش میگیم مردم سالاری، مردم از چه لحاظ سالارند؟ در دموکراسی چرا مردم سالارند؟ به تعبیر دیگری در دموکراسی سالار بودن مردم به اینه که ما به آراء مردم رجوع میکنیم، درسته؟ خب حالا به آراء مردم که رجوع میکنیم، یعنی به چی مردم رجوع میکنیم؟ در اینجاست که ایشون
دو تا رأی مخالف دائم بیان میکنه و خودش هم توجه نداره که این دو تا با هم سازگار نیست. نکته اول اینه که ایشون معتقد است که ما وقتی به مردم رجوع میکنیم در دموکراسی به احساسات مردم رجوع میکنیم. به احساسات مردم. خب حالا به احساسات یعنی چه؟ یعنی میگیم تو از این رئیس جمهور خوشت میاد یا از اون رئیس جمهور؟ شما با جنگ موافقید با این کشور همسایه یا با صلح موافقید؟ آیا این قانون اساسی رو میپسندید یا این قانون اساسی رو؟ ایشون میگه ما به احساسات مردم متوسل میشیم. خب وقت این بده که به احساسات مردم متوسل بشیم؟ ایشون میگه نه، احساسات عقلانیتی است با سرعت بی‌نهایت. کسی که به دل خودش رجوع میکنه و رأی مثبت یا منفی میده به محاسبات درونش رجوع کرده، ولی از بس این محاسبات با سرعت انجام میگیرند ما فکر میکنیم به چی رجوع کرده؟ به احساس خودش رجوع کرده. احساسات عقل، تعبیر ایشون اینه، احساسات عقلانیت تکاملیه. شما نباید فکر بکنید عقل وقتی که ما هی فکر کنیم و فکرمون زمان ببره و صورت مسئله رو بیاریم و مقدمه بچینیم و اینا. ما همین کار رو در احساسات میکنیم منتها با سرعت بی نهایت. یعنی کسی هم که داره به فتوای دلش عمل میکنه و میگه این رئیس جمهور رو میخوام نه این رو، و میگه صلح کنیم با همسایه نه جنگ، اینم داره با عقلانیت خودش عمل میکنه. منتها سیر تکامل داروینی کاری کرده که در انسان اکثرا عقلانیت به سرعت بی نهایت انجام میگه. یعنی همه این محاسبات انجام میگیره ها، همه مقدمه چینی انجام میگیره، اما سرعتش خیلی زیاده. وقت ما میگیم فوری به دلش رجوع کرد و گفت اینه بهتر از این خوشم میاد، میگه این عقلانیت سریعه با سرعت بی نهایت. و میگه ما اساسا در تطور داروینی اگر این سرعت نبود نوع بشر نمیتونست تصمیمات مقتضی بگیره. توجه میکنی؟ مثلا یه شکارچی وقتی حساب میکرد که من وایسم برای این حیوان یا برم، درسته که ما فکر میکنیم توی یه آن میگه به دلم برات شد که برم، یا توی یه آن به دلم برات شد که نه وایسم این گوزن رو عرض کنم که شکار کنم، با اینکه در خطر حمله یه شیرم قرار دارم، میگه ما میگیم به دلش برات شد، نه محاسبه انجام داده، سرعت سیر شطور اون شیر رو حساب کرده، سرعت دویدن این گوزن رو حساب کرده، فاصله خودش رو با شیر در نظر گرفته، امکان موفق شدنش در شکار گوزن رو همین در نظر گرفته و میگه که نه خوبه حمله نکنم به گوزنه، یا نه میرم دنبال گوزنه ولی میدونم یه شیری هم اونجا در کمین خود منم هست. اینا سرعت محاسبه. اگر میخواست تکامل اینجور باشه که شکارچی بخواد نیم ساعت فکر بکنه که همه فرصت ها از دست میرفت، اون وقت تکامل باعث شده که ما با سرعت استدلال میکنیم. توجه میکنید این نکته که من خدمتتون عرض میکنم در فصل آزادی این کتاب این خیلی مورد تأکیده. مثلا تعریف دقیقا احساسات به عقلانیت تکاملی، این در همین فصل آزادی این کتاب اومده. در صفحه 112 کتاب قبلی یعنی انسان خداگونه در جای گفته به همین جهت می شود گفت احساسات و عواطف هیچ وقت خطا نمی کنند، چون محاسبه شده، منتها سرعت محاسبه زیاده. در صفحه 112 کتاب انسان خداگونه میگه احساسات و عواطف خطا نمی کنند، اینا عقلانیت. بعد میگه یه جنبه دیگه هم داره، اگر بنا بود ما به معلومات انسان‌ها رجوع بکنیم که اصلا دموکراسی برقرار نمی‌شد. چرا؟ چون اکثر مردم رأی در باب اموری میدن که به حسب ظاهر معلوماتی در بابش ندارند. شما وقتی که میگید که آیا ما این جاده رو بکشیم یا نکشیم، آیا تجارت با فلان کشور رو ممنوع بکنیم یا نکنیم، اکثر مردم اقتصاد بلد نیستن، تجارت بلد نیستن، ولی چرا بازم بهشون رجوع میکنیم؟ به خاطر اینکه اقتصاد مدرسی بلد نیستن، ولی یه عقلانیت سریعی در ذهنشون فعال میشه و به یه نتیجه میرسه. پس گویا دموکراسی ها رجوع به احوال دل مردم، به احساسات و عواطف، ولی هیچ قبیح هم نیست، به خاطر اینکه احساسات و عواطف همون عقلانیت با سرعت فراوانند.
عنایت میکنی. اینا رو در عرض کنم که در فصل آزادی این کتاب تمام حرفش بر سر اینه که دموکراسی تصمیم گیری های منطقی و متأملانه نیاز نداره، همون تصمیم گیری سریعی که احساسات و عواطف ما میکنن کافیه. میگه دموکراسی خلاف تصمیم گیری منطقی است، دموکراسی بیان احساسات است و از این نظرم هست که ما به صاحب نظران رجوع نمیکنیم. اگه بنا بود استدلال باشه که برای امور اقتصادی فقط باید به اقتصاددانان رجوع میکردیم، برای امور فلان باید به در امور پزشکی فقط به پزشکان باید رجوع کنیم، از همه مردم رأی نباید میخواستیم، اما شهود مردم خطا نمیکنه. خب اینا تا اینجا درسته، ولی ناگهان میبینیم در جاهای حرفی میزنه که خلاف اینه. اولین حرفش که یک بحث مفصل در بابش میکنه اینه که میگه پاشنه آشیل لیبرال دموکراسی این توسل به قلب مردمه. میگه این پاشنه آشیله، آخرش ضربه میزنه به لیبرال دموکراسی به توسل به قلب مردم. چرا؟ به خاطر اینکه میگه اکثر مردم قلبهاشون خطا میکنه، اشتباه میکنه. معلومات لازم داریم برای اینکه بتونیم از مردم نظر بخوایم که این کارو بکنیم یا این کارو نکنیم، و چون لیبرال دموکراسی خیلی به احساسات مردم متوسل میشه و استدلالات پشتش نیست به خطا میفته. بنابراین لیبرال دموکراسی چون به احساسات و عواطف تکیه میکنه، این پاشنه آشیل خودشه به ضربه میزنه. چرا؟ چون در واقع به نادانان و دانایان یک قدر میده، با اینکه نادان و دانا حق اظهار نظر واحد در مسئله واحد ندارن. دانایان تو هر مسئله ای یه دستن، بقیه نادانن. توی مسئله دیگه یه دسته دیگه دانا میشن، یه دسته دیگه نادانن، و تو مسئله سوم هم یه دسته دیگه دانا به حساب میان، بقیه نادان به حساب میان. توجه میکنید؟ و میگه از این لحاظ ما نیاز به متخصص داریم. در صفحات 268 و 269 تأکید میکنه که چون متخصص و غیر متخصص در لیبرال دموکراسی با یک چشم نگریسته میشن، این لیبرال دموکراسی سقوط میکنه. خب من نمیتونم اینا رو با هم جمع کنم، غیر از اینکه رأی خودم در باب دموکراسی چیه، من به اون کار ندارم که من خودم چه نوع دموکراسی رو قبول دارم، ولی به هر حال در دموکراسی از سوی ما تک تک آها چند تا رأی دارن؟ یک رأی. اما از سوی هم میدونیم که هر موضوعی به رأی مردم گذاشته بشه، چند درصدشون حق رأی دارن راجع به اون موضوع خاص؟ یه درصد خیلی ناچیزشون. اگه مربوط به تجارت بین الملل، یه درصد خیلی ناچیزی از شهروندان جامعه حق اظهار نظر دارن، بقیه حق اظهار نظر ندارن. نه اینکه حق اظهار نظر ندارن چون استاد دانشگاه نیستن، نه، استاد دانشگاه هایی هم که استاد دانشگاه هن ولی در روابط بین الملل کار نکردن، بقیه شون هم مثل عوام هن تو مسئله روابط بین الملل. نه اینکه فکر بکنیم که ما میخوایم بگیم مردمی که مدرک لیسانس به بالا دارن حق اظهار نظر دارن، پایینی ها حق اظهار نظر ندارن، نه. خب آیا ما تو در دموکراسی باید هر موضوعی رو که میخوایم جنبه قانونی بهش بدیم به متخصصان فقط اون حوزه رجوع بکنیم، یا نه باید به همه مردم رجوع بکنیم؟ لیبرال دموکراسی میگه به همه مردم، با اینکه خیلی محرزه که همه مردم رأیشون در باب هر موضوعی ارزش واحد نداره. به زبان ساده دموکراسی کمیت رو بر کیفیت غلبه داده، و اگر کمیت بر کیفیت غلبه کرد سقوط میکنه جامعه. نباید جامعه رو به احساسات و عواطف مردمی که هیچ از هیچ خبر ندارن واگذاشت به نظر حراری. خب این یه رأی به نظر میاد رأی بیمنطقی نیست، ولی خب در این حال با اون سخنی که تو میگفتی تمام احساسات و عواطف مردم رو تخطئه نکنید، چون اونا عقلانیت های سریع اند و هر شهودی یک عقلانیت با سرعت بی نهایته، با هم به نظر من منافات داره. این که واقعا چه باید کرد در جامعه های آینده که تقسیم کار اجتماعی و علمی خیلی شدیده و در این حال ما به رأی همه مردم نیاز داریم، و رأی همه مردم نیاز داشتن یعنی جاهل رو با عالم مساوی نشوندن، چی کار باید کرد اون حرف دیگریه. ولی میخوام بگم این تزلزل در هر سطح کتاب عرض کنم که حراری وجود داره. و
و اما آخرین بحثی که فقط یه اشاره بهش میکنم و دیگه تمام میکنم، بحثی است درباره آگاهی و هر چیز غیر مادی. حنات میکنیم به زبان خیلی ساده من عرض بکنم، هر چیزی که در ظرف زمان یا در ظرف زمان و مکان نباشه، این طبق تعریف غیر مادیه. وقتی میگیم یه چیزی مادیه یعنی در ظرف زمانه، یه زمانی به وجود میاد، یه زمانی از بین میره و نو و کهنه داره و پیر و جوان پیدا میکنه و تطورات پیدا میکنه، در ضمن یه حیزی از مکان رو هم اشغال میکنه. چیز عجیب غریبی نیست امر غیر مادی، که شما فکر بکنید که همه اینه که به امر غیر مادی قائلن، منظورش از امر غیر مادی روح و خدا و فرشته و جن و فلان و بهمان. اصلا و ابدا اینجور نیست. غیر مادی یعنی آیا چیزی در ظرف زمان و مکان هست یا نه، یعنی آیا زمان آغاز پدید آمدن و زمان پایان پدیدار بودن برایش متصوره یا نه، و آیا حیزی از مکان را اشغال میکنه یا نه، با فرض وجود زمان و مکان که اونم محل بحثه که آیا زمان اصلا وجود داره یا نه و مکان وجود داره یا نه، با فرض اینکه وجود داره. حالا بحثم اینه، خب به این تعریف ما چیزهای غیر زمانی و مکانی زیاد داریم. عدد 3، اگر البته فیلسوفان ریاضی معتقد باشن اعداد وجود دارن، چون متافیزیسین ها در باب اینکه عدد وجود داره یا نه اختلاف نظری دارن، اما اعداد اگه وجود داشته باشه غیر مکان زمانی هست. عدد 2 کهنه نمیشه، نو نیست. عدد 2 تطور پیدا نمی کنه، تغییر پیدا نمی کنه، چون تغییر مال امور زمانی، 2 که تغییر نمی کنه. مناسبات ریاضی، مناسبات منطقی غیر مادی هست. خب هراری اشتباهش اینه که از سوی این چیزها را قبول میکنه، اما هر وقت یه چیزی ادیان و مذاهب میگن غیر مادیه، اون غیر مادیه میخواد قبول نکنه. قبول میکنه که خیلی چیزها هستن که تطور پیدا نمیکنن، حیز مکان هم اشغال نمیکنن. خودش مثال میزنه عشق، خودش مثال میزنه شادی، توجه میکنه. اما به محض اینکه به چیزای غیر مادی میرسه، که معمولا تو تاریخ کیا عدم از اون چیزای غیر مادی میزدن، متدینان میزدن، اینجا انگار ضابطه خودشو از دست میده. من میخوام فقط یک نکته در اینجا بگم، و اون اینکه ما اگر بخوایم به موجودات غیر مادی قائل نباشیم، باید استدلال بیاریم بر اینکه چیزی نیست که دگرگون نشود، همه چیز دگرگون میشه. اگه تونستید استدلالی بیارید بر اینکه هر موجودی دگرگون میشه، اون وقت نشون دادید که هر چیزی زمانیه و زمانی بودن دیگه برای مادی بودن کفایت میکنه، چه زمانی باشه فقط و چه زمانی و مکانی باشه، همون زمانی بودن کفایت میکنه. استدلال میخواد که همه موجودات دستخوش دگرگونیه، بدون استدلال که من امتحان شما میپذیرم. کما این که اگر من هم بخوام بگم شیء ماد غیر مادی وجود داره، باید بتونم نشون بدم که لااقل یک شیء هست که دگرگون شدنی نیست. اما فرق ادعای اونایی که مادی انگارن و اونایی که غیر مادی انگارن اینه که کسی که مادی انگاره باید نشون بده هیچ چیزی وجود نداره که دگرگون نشه، هیچ چیزی وجود نداره که دگرگون نشه، یعنی همه چیزها دگرگون میشن. اما کسی که بخواد نشون بده که مادیت درست نیست، کافیه چند تا چیز غیر مادی نشون بده، یک چیز غیر مادی، یعنی نشون بده که یک چیز تو جهان هست که دگرگون نمیشه. پس مادیون، ماتریالیست ها، حالا هر تعبیری میخواد ازشون بکنیم، ممکنه بگید ماتریالیست، ممکنه بگید فیزیکالیست، چون به یک معنا فیزیکالیست هم ماتریالیزمه، ممکنه بگید ساینتیست ها، اون به یک معنا از ساینتیزم هم، ساینتیزم معنی ماتریالیزمه، ممکنه بگید پوزیتیویست ها، به یک معنا از پوزیتیویسم هم، پوزیتیویسم یعنی ماتریالیست. به هر حال هر که میخواد بگه چیز مادی وجود نداره، با
باید نشون بده هر چیزی که وجود داره دگرگون میشه، وقت نشون داده که هیچ چیزی مادی غیر مادی نیست. اما اگه کسی بخواد بگه نه چیز غیر مادی وجود داره، فقط کافی یه چیز نشون بده که اون دگرگون نشه. اگه یه چیز نشون دادیم که دگرگون نشد، معلوم شد چیز غیر مادی وجود داره. توجه میکنی؟ مثل این مونه که اگه کسی بخواد بگه هیچ سیبی در اینجا وجود نداره، باید تمام این ساختمان رو بگردیم و سیب پیدا نکنیم. اما اگه کسی خواست بگه سیب وجود داره، یه سیب هم که نشون بده کافی. حراری به نظر من به چه جهت نمیدونم، ولی وقتی که بحث فلسفی میکنه درباره مادی و غیر مادی، به وجود یه چیزای غیر مادی اعتراف میکنه. اما تا از غیر مادی های سخن به میون میاد که متدینان از وجودشون دم میزنن، مثل خدا، مثل روح، اون وقت فوری میگه اصلا امر غیر مادی وجود نداره. به نظر من یک نوع یک بام و دو هوا عمل کردنه. رأی خود من البته اینه که چیز غیر مادی وجود داره، اما نه این که وقت تا میگم چیز غیر مادی وجود داره فوری معتقد شده باشم که هر چیز غیر مادی متدینان ادعای وجودش رو میکنن وجود داره. نه خیر، خیلی چیزای غیر مادی که متدینان ادعای وجودش رو میکنن بنده معتقدم وجود نداره، اما نه اینکه هیچ چیز غیر مادی وجود نداره. عنایت میکنی؟ خب از این چیزای غیر مادی که به نظر من وجود داره، من فکر میکنم لااقل سه تاشو میتونم نام ببرم. من معتقدم آگاهی وجود داره و مادی نیست. این یک. خدا هم به معنای خدای وحدت وجودیان، یعنی خدای پنتئیست ها، یعنی خدای اسپینوزا و آینشتاین. توجه میکنی؟ آینشتاین وقتی ازش پرسیدن که شما به خدا معتقدی یا نه، گفت اگر خدا اونی که اسپینوزا میگه من به وجودش معتقدم، اما بقیه خداها رو به وجودش معتقد نیستم. یعنی خدای پنتئیستیک، یعنی خدای به تعبیر ما وحدت وجودیان. به نظر من خدای وحدت وجودیان هم وجود داره، اما اون خدای ادیان و مذاهب نیست، یعنی خدای متشخص انسانوار نیست، یعنی خدایی که یکی از موجودات جهان هستیه نیست، خدایی است که کل موجودات جهان هستیه. اینم به نظر من وجود داره. و سومم این که علاوه بر این چیز غیر مادی، به نظر من که اونم باز به نظر من یک سلسله اموری هم که تو زندگی عادی ما وجود دارن غیر مادی هن. یعنی غیر از خدا و غیر از آگاهی، اونایی که تو زندگی مادی ما هم وجود دارن غیر مادی هن. از جمله به نظر من اعداد وجود دارند. حالا چرا میگم اعداد وجود دارند؟ دیگه این فرصتی نیست که استدلال در اینجا بکنم. اعداد کهنه نمیشن، نو نمیشن، دگرگون نمیشن. دو هیچ وقت کمتر از دو، بیشتر از دو نمیشه و غیر مادی. اما چرا وجود دارن؟ استدلال بر وجودشون استدلالی است که به نظر من راسل اولین بار کرد، برای اینکه اعداد رو باید قائل به وجودشون بشیم. اگه اعداد رو قائل به وجودشون نشیم، تالی فاست های فراوان داره. ولی خب دیگه به هر حال نمیخوام وارد اون بحث بشم. روی هم رفته، من به نوبه خودم خیلی از سه کتاب حراری چیز یاد گرفتم انصافا، و خیلی جای تأمل برای من باز شد وقتی که کتاب هایشون رو خوندم، و امیدوارم که دوستان خودشونو محروم نکنن از این